ما نیری جون صفایی هستم، مال روزهای جهان خوش. و 5 تا هم بچه دارم، 3 تا پسر 2 تا دختر. ایما بازن دست خودمون زحمت میکشیم و نون هلال زلال برا بچه مو میداری میخوریم. با مردم هم میریم کشاورزی، دره میکنیم، حوله میکنیم، کام میکشیم. کسی از خودمون نداریم که کمک مو بکنیم، مجبوریم با شهرام و زحمت بکشیم. و زن روسا و اشایر خیلی زحمت زیاده. با کشاورزی، با دامداری، با گاوا. ایما چند سال جلوتر اشایر بیدیم. الاغ کشلاغ میکردیم، با چادرسیا زندگی میکردیم در کوسار کوی بیا و با گوسفندا. حالا چند سال او منیم روسا جان خوش. بعد جایا میریم توی اشایر سرکشی برای فامیلام و بچه هامو. یه سرکشی چند روز میمونیم و بر میگردیم روسا جان خوش. روستایی که هنوز در آن بوی بهشت میآید. آفتابش نمی سوزاند، نسیمش غباری از کینه به دوش ندارد و ریشه مردمانش در سادگیشان نهفته است. غیورزن عشایری یک جانشین و روستایی شده تا پا به پای مرد خانه او را به کاشت و داشت و برداشت همراهی کند. زمین‌های ملار قدم‌هایش را صدا می‌زنند. عطر اصالت می‌دهد زندگی زنان روستا و عشایر. دامداری دور از زندگی آنها نیست. دارایی با ارزشی است که از آن نان می‌خورند. صبح هنگام دام‌ها را به دامان طبیعت می‌برند و غروب باز می‌گردانند و این کار هر روزه زنان خستگی ناپذیر است. کارم کشاورزیه. بعد از کشاورزی هم جاجم بافی می‌کنیم. بچه‌ها خودمون جمع می‌کنیم، آموزشی براشون می‌دیم. خودمون جاجه می‌زنیم، جاجه می‌بافیم. با جاجمان هم تولید به مردم می‌کنیم. می‌فروشیم که خرج بچه‌هامون رو می‌دراریم. باز بعض جای کم جاجه بافی های ما رو مشتری میاد توی روزها می‌فروشیم. بعض جای کم جاجه ما رو می‌مونه بدیم اسم میراث فرنگی. مادرانی دلسوز، همسرانی همراه و هنرمندانی گمنام. 4 فصل زندگی آنان فقط تلاش است و تلاش. هرچند از سیاه چادرها به خانه های کاهگلی روستا رسیدند، ولی آداب و رسومشان قدمت 1000 ساله دارد و هنوز سینه به سینه می گردد. جاجیم صنعتی هنرمندانه که ریشه در دل و ذهن زن روستا و عشایر دارد. دستان پرمهر مادری که رشته‌های رنگین و ظریف کرک و پشم و پنبه را چنان رج می‌زنند که نقشی بی همتا از آن برمی‌خیزد. به دل می‌بافند و به عشق پیوند می‌زنند. سهم مردان از هنر جاجیم بافی فقط تهیه کرک و پشم و پنبه است و پس از آن دستان هنرمند زنان روستا است که رشته ها را جان می بخشند. تارها را می شمارند و به سیخ پود می زنند. قلیچ می کوبند و پیز می کشند تا رجی بافته شود. به تارها نقش می زنند و این همه به شوق و شور زندگی است. جاجیم عطر هنری دیرینه دارد. رنگ ها و خطوط می شوند بافته‌ای به زیبایی دشت. سلام آقا، چطوری؟ خوبی؟ خوشی الحمدلله.
نون خود سو تالار پس و گرمون رنگ کنن و بفل ماشالله اینا قشتر خالیه نه مال میشونن خود سو شیرون و گرمون و رنگ کنن و خود سو هم زنن و بفل دست درد نکنه ماشالله زی جنس نشق خوب ونین چنار ونین هز ونین کرسی ونین همه نشقه من یه بو افین از قشنگ تو کافتو سندل خوبه. از دیگر هنر زنان و مردان روستا و عشایر محبت کردن و از حال همدیگر با خبر بودن است. در طول روز سراغی از یکدیگر می‌گیرند و جویای احوال همند که مبادا کسی به کمک نیاز داشته باشد و آنها بی خبر. زن عشایری هنر همدلی دارد و توان همراهی. زنان روستا و عشایر هر آنچه که نیاز خانواده است خود تهیه می کنند. شیر دام ها برکت سفره هایشان است و تابیدن مشک ها کار هر روزه این زنان. سیاه چادرهایشان را بنا می کنند، چله جاجیم را می کشند، شیردانک های رنگی تمام تجمل این سیاه چادر هاست که خود می بافند و به جاجیم متصل می کنند. زندگی در دامان طبیعت بوی آزادی و یک رنگی می دهد. اینجا آسمان آبی تر است، آب چشم ساران زلال تر و سبزه سبززارها سبزتر. می شود به مردمان این دیار اعتماد کرد، می شود در کنارشان عمری را سپری کرد و خسته نشد، می شود عشق، هنر و زندگی را در چهره مهربانشان دید. زنان این دیار سخت کوشند و بی ادعا. همه زنای عشایر نمتنا مثل شیر پشت سر مرداس و کار کردن، شبا دنبال گیسمنا با مرداس و کار کردن، روزا هم بیاودن اونا سونه میچرخونیدن، بچه ها سونه غذا براس رو درست کردن، لباس ها سونه ششتن، گاوان دختن، بزان دختن، مشکلی منن محلی لوری دیو زدن، کشک و روغه برای بچه هاسو درست کردن. ایمای زنای عشایر خودمون میشان چهره کنیم، خودمون بریم میشوریم سو، میگشنیم سو، با دست خودمون میگرنیم، رنگ میخریم، رنگ رز، رنگ سو بکنیم، خودمون میزنیم سو، خودمون هم میبافیم سو. اون نشخان هم خودمون از حفظ خودمون وزنیم این ایجاج ما. نه سواد هم داریم بمون داریم نشخه سواد، بی سواد هم هستیم. نشخه جاجم بافی که داری میبافیم مادر مو یاد مو داره، حالا ما کم از مادر مو یاد گرفتیم با حافظه خودمو داریم دخترامونه، نوامونه، همسادامونه، فامیلامونه یاد میدیم، اون هم ز حفظ خودسو از جاجم بافی یاد میدیم. جاجم بایی که بافیم نشقه سو تخت تلاشه، گلیه، کرسیه، چناره، قیچیه،
جاجیم بافته‌ای دورویه است که گاه زیرانداز می شود و گاه رویانداز که محافظ سرماست. چلکشیش را بر روی زمین بنا می کنند. نقش های جاجیم از دل بر می آیند و نقوش ترسیم شده بر بافته ها از دست به دست دادن دل و ذهن زن هنرمند بافنده است. دستان پینه بسته زن عشایر نقش می زنند. گل هچه، حوز، ماهی، مار، دندان مشکی، قچی و هزاران هزار دیگر. در بین نقوش مار از همه بیشتر دیده می شود. این طرح آنچنان برای عشایر پرمعنا و خوشیمن است که آن را بر جاجیم نقش می کنند. به اعتقاد عشایر مار حافظ گنج است و گنج روستایی و عشایر گندم خانه آنهاست. جاجیم بافی در بین عشایر نه فقط حرفه‌ای برای امرار معاش، بلکه هنری است که با آن زندگی می کنند. علاقمندی زنان عشایر به بافتن جاجیم ستودنی است. جاجیم بافی را بیش از هر کار دیگری عاشقانه انجام می دهند. زنان بی ادعای عشایر چه با شوق و عشق می بافند. تارها و پودها را به مهر رج می زنند. خود با عشق آموختند و حالا به فرزندانشان به عشق می آموزند. Thank you.